سلام، من خاطرم و امروز قرار نیست یه کتاب آرامش بخش بهتون معرفی کنم. برعکس، از کتابی براتون میگم که قرار توی دنیاش، تروماهاش و درد شخصیتاش غرق بشین و طوری که مثلا یادتون بره این جهان اطرافتون وجود داره. چون طبق تجربه هم وقتی یه اتفاقی خارج از کنترل و توان درک ما میفته، بهترین راهکار پناه بردن به کتابایی که ذهنمون رو حسابی مشغول خودشون کنن. و خب چه کتابی بهتر از اخگری در خاکستر. خب خیلی سریع بریم تو دل داستان. قرار براتون قصه بگم از سرزمینی که اونجا مارشالا حکومت میکنن و بسیار بیرحمن. داستانمون با الایس ویتوریسی شروع میشه که سالها، حدود 14 سال توی آکادمی نظامی بلک کلیف آموزش دیده تا تبدیل به یه ماسک بشه. حالا یعنی چی؟ ماسک ها بخشی از گارد نظامی هستند که میتونم بگم جزو وحشی ترین بخش گارد نظامی حکومت مارشالان. ولی خب الایس داستان ما، یا به قول اسم قدیمیش ایلیاس، اصلا با این قضیه حال نمیکنه و خوشش نمیاد از اینکه همش مجبور آدما رو بکشه و به فکر اینه که چجوری باید از این زندگی که توش گیر افتاده فرار کنه. از طرف دیگه ما لایا رو داریم، دختری که من به شخص هیچ ازش خوشم نمیاد و خیلی ناراحتم که مجبورم ویدیومو با این دختر شروع بکنم. دختریه که حکومت مارشالا تمام زندگیش و خانواده‌ش رو عملاً ازش گرفته، داداشش رو زندانی کرده و الان لایا اینجوریه که من باید برم داداشم رو نجات بدم. البته اینم بهتون بگم انقدر طول داستان میگه که من باید داداشم رو نجات بدم که اینجوری میشه که باشه ولمون کن دیگه، اصلا حالمون رو به هم زدی. میدونید دنیای فانتزی این کتاب یه دنیای دارکه، یه دنیای همچین سنگین و دردناکه، یه دنیای گوگولی مگولی و خوشگل نیستش، یه کتاب فانی نیستش که شما بخواین با خوندنش لذت ببرین، بخندین و از اینجور حرفا. شما داستان رو با شخصیت‌ها وقتی شروع میکنید که یه هدف کوچولو دارین، اوکی بریم داداش این دختره رو از زندان در بیاریم، ولی داستان طوری پیش میره شما چیزهایی رو با چشم خودتون میبینید، حقیقت‌های تلخی که توی دنیای این شخصیت‌ها وجود داره ناخودآگاه اصلا باعث میشه شما دنبال یه هدف بزرگتر باشین، دلتون بخواد شخصیت‌ها اصلا میدونید یه چیزی فراتر از این داداش این دختره رو نجات بدن، بتونن کل دنیاشون رو نجات بدن. دنیاش در عین تاریکی یه امیدی رو تو دل خودش داره و همون امیده باعث میشه شما به خوندن این داستان ادامه بدین. یه کشش عجیب و غریب که از دل یه نور توی تاریکی میاد. و میدونید خوبی این داستان کجاست؟ اینجاییه که صرفاً یه سری جنگ و بازی‌های نظامی و سیاسی نیستش و جادو هم توی داستان دخیله. البته جنس جادوش با اون چیزی که شماها فکر میکنید و ماها مثلا توی هری پاتر دیدیم یا اون سیگنت هایی که توی کتاب فورس وینگ داشتن فرق میکنه. یه جورایی جادوشون از دل داستانها و افسانه های محلیشون میاد و حتی برای خودشون هم ناشناخته است و همین ناشناخته بودن و اون مبهم بودن این جادو است که باعث میشه شما اصلا دلتون بخواد بخونید و ببینید که اصلا این جادوه، این حرفایی که اینا میزنن و بحث نظامی داستان چطوری قراره ما رو به یه نتیجه و اون امیدی که ته دلمونه برسونه. و نقطه مثبت این کتاب یه جورایی اون چیزی که باعث میشه اینقدر برامون سنگین بشه، اون تقابل احساسات درونی و اون خواسته های درونی خود فرد با اون انتظاریه که جامعهش ازش داره. و میدونید این صرفا یه چیز کلیشه‌ای نیست، یعنی شما تو طول داستان قراره اینا رو با وجودت، با تک تک سلولاتون حسش کنید. اگه میدونید انتخاب ها هم انتخاب های سختیه، در حدیه که مثلا شخصیت ها باید بین دوستشون و وظیفهشون یکی رو انتخاب کنن و این تقابلات احساسی اصلا نابود میکنه آدمو تو طول خوندن این کتاب. و هر چقدر که میریم جلو سمت جلد 2 مخصوصا میدونید اون درده بیشتر میشه. بریم سراغ رومانس داستان و شخصیتامون. اسمای کاراکترها خیلی خفنه: الایس ویتوریس، هلین آکوئلا، نمیدونم دمیتریوس، تریستاس. میدونید اسمایی که قرار باشون حال بکنید. و علاوه بر شخصیت‌های اصلی، شخصیت‌های فرعی این کتاب هم قوی‌اند، طوری نوشته شدن که نمیدونم شما اون تنش احساسی رو حس می‌کنید. اصلا این کتاب یه قلبی داره که میدونید یه تنشن، یه تنش احساسی بین کاراکترهاست و بین 3 تا شخصیت اصلی مخصوصاً. وای خدای من قلبتون رو به درد میاره. اصلا خیلی خوبه، خیلی خوبه، فقط میتونم بهتون بگم.
میدونید نویسنده خوب بلد احساسات شما نسبت به کاراکترها رو رشد بده و کاری بکنه که شما هر مثلا انتخابی که شخصیت میکنه هر فصلش داد و بیداد کنید، بگه این چه کاری بود کردی، خب یه کار دیگه بکن، نمیدونم. میدونید قشنگ این احساسات رو بهتون منتقل میکنه. در مورد رومنسش هم اینو بدونید که پایه و اساس این کتاب رومنس نیست و میدونید یه چیز اسلوبرن کوچولو موچولو اون بغله و خیلی هم پیچیده و عجیب غریبه. یه جورایی میتونم بگم از یه لاو تراینگل شاید استارت بخوره به لاورز تو انمیز برسه، اصلا در حالی که هیچ کدوم از اینا هم نیست. یه چیز عجیب غریبیه و من به شخص از کاپل اصلی داستان به معنای واقعی کلمه متنفرم. اصلا باشون کنار نمیام. کلا هر جا این دختر لایا باشه من ازش بدم میاد. حالا کاری به نظر بقیه هم ندارم. اگر تا اینجا ویدیو بودین چنل رو سابسکرایب کنید. بیاین بریم بگم چرا ممکن از این کتاب خوشتون نیاد و اصلا چه نقاط ضعفی داره. میدونین به شخص خیلی نمیتونم از این کتاب ایراد بگیرم، جز اینکه جلد اولش روند شروعش خیلی کند بود. یعنی یه جورایی اونقدر کند بود که حوصله‌ات سر میرفت، توصیفات اضافی زیاد داشتش، دنیا سازیش انگار خیلی کند پیش میرفتش و یه موردی هم که بود تکرارها زیاد بود، افکار شخصیت‌ها زیاد تکرار میشد. مثلا همین دختر لایا که بهتون گفتم تو داستان 50 بار میگه من باید برم داداشم دارینو نجات بدم. به من چه، ولم کن، حالم به هم زدی، برو نجاتش بده دیگه، بعد نشستی سر جات هیچ کار نمی‌کنی. توی نکات منفیش اینم بگم که این کتاب پایانش بازه، یعنی جلد 1 وقتی که تموم میشه شما هنوز به جای خاصی نرسیدید و جلد 2 دقیقاً مثلا 1 ثانیه بعد پایان جلد اول تموم میشه و خب اگر آدم اینجور پایانا نیستید احتمالاً به دردتون نخوره. توی نکات منفی بذارید من دقیقه دلیم در مورد لایارم سرتون خالی بکنم. همونطوری که قبلا توی ویدیویی که در مورد خوردم کن ساخته بودمش این بالا مالا میذارم، گفتم آدم جزو نکات منفی داستانه، اینجا هم میگم لایا جزو نکات منفی داستانه. این شخصیت از اول کتاب که شروع میشه یک سره خدا داره ناله میکنه، یعنی یکی از شما خیلی خوب گفتین واقعا داره ناله میکنه و هیچ کارم نمیکنه، همش قر میزنه. خب بابا پاشو یه کاری بکن. بعد یه سریا میان میگن که نه اتفاقا شخصیت لایا خیلی هم خوبه، داره واقعا یک شخصیت زنی رو توی داستان نشون میده که ضعیفه و تو طول داستان رشد میکنه. ببخشید خطاب به اون دوستان، احیانا بقیه شخصیت‌های توی کتابا چجوری بودن؟ مثلا الان وایولت سورنگیل از فورس وینگ که قبلا در موردش حرف زدیم خیلی قوی بود. وایولت همیشه خدا زخمی بود، همیشه خدا حالت تهوع داشت، تو بیمارستان بود، یه جای از بدنش شکسته بود. یعنی بعید میدونم خیلی هم قوی بوده ها، یعنی نبود واقعا. چی میگین؟ اصلا من نمیفهمم. این دختره لایا ببخشید نمیدونم کلمه درستی یا نه، ولی من واقعا برام منزجر کننده است. میدونید خیلی آره. یه نکته آخری هم حواستون باشه که از این کتاب انتظار جادوی اون مدلی نداشته باشین ها. خیلی کوچولو از اواخر جلد 1 شاید استارت بخوره، تو جلد 2 یکم بیشتر بشه، اصلا مدلش فرق میکنه، یه چیز باستانی طوره، همچین مبهمیه، ولی همین حضور کمش توی داستان قشنگه. منظور فکر نکنید که جادوی عجیب غریبی تو داستانه و بعدن ضد حال بخورید. در مورد تعداد جلدهای مجموعه 4 جلده به هم دیگه مرتبطن، پس در نتیجه مجموعین همشون رو بخونید. نویسنده تازگی یه حالت اسمیلاف توری هم داده که کاورش رو واسهتون میذارم، داستان 30 سال بعد و یه سری شخصیت‌های دیگر رو روایت میکنه. حالا این شخصیت‌ها یک حضوری دارن ولی داستان مال اینا نیستش و خب یعنی نخوندینش هم نخوندید، صرفا واسه کسایی که دنیای کتابو دوست داشتن یه حالت برگشت به همون دنیاست. در مورد کتاب من خودم صوتی از این چنلی که واسهتون میذارم گوش دادم و الان جلد 3 هم دارن میخونن حتی واسهتون و خب من راضی بودم واقعا از خوانش و حالا ترجمه و ایناش. در مورد ترجمه ها هم کلا میگم بچه‌ها این کتاب سانسورش اونقدر چیز عجیب غریبی نداره، چون رومنسش اونقدر چیزی نداره. حالا با توجه به اون چیزی که شخصیت‌ها دارن، داستانی که دارن شخصیت‌ها پیش میبرن، مخصوصا اگه از لایا بدتون بیاد که دیگه اصلا هیچی نداره و مجازی هم امتحان خودشو پس داده، یعنی طوری که شما میفهمین داستان چی شد و اونقدر اهمیتی نداره واقعا. در مورد جلد دوم کتاب یعنی مشعلی در برابر شب بهتون بگم که از جلد 2 از نظر من قوی تر بود، هیجانی تر بود. یعنی شروعش
خیلی میدونید اکشن تورتر بودش. میگم داستان دردناک میشه، تو این جلد خیلی شدیدتر حسش میکنید و تقریبا میتونم بگم هر فصل هرس میخورید و به شخصیت‌ها بد و بیرا میگید. این کشش واقعا هست که دوست دارین ببینید که چه اتفاقی واسه شخصیت‌ها میفته. نظرم ارزش خوندن داره. به این مجموعه کلا این شانس رو بدید، چون شاید جلد یک بگین که نه حسام سر رفتش، ولی این شانس رو به این مجموعه بدین، چون خیلی های دیگه هم مثلا ازش تعریف کردن. عموما میگن کتابیه که خیلی دست کم گرفتنش، مخصوصا توی جلد دوم کتاب ما پیوویامون تغییر میکنه، یعنی از زبون لایا، الایس و هلین داستانو میشنوین، مکانها هی تغییر میکنه و همه اینا باعث میشه داستان از یک نواختی واسهتون در بیاد. که تا اینجا ویدیو همراه هم بودین، خیلی دلم تنگ شده بود که بیام اینجا واسهتون ویدیو بذارم و مثل همیشهمون در مورد کتاب صحبت بکنیم. اگر کتاب خوندید، نظری، پیشنهادی، چیزی داریم بگین یا بیایم بشینیم مثلا تو کامنت ها با هم دیگه گپ بزنیم در مورد کتابایی که تو این چند وقت خوندیم. و توی ویدیو بعدی میبینمتون. مواظب خودتون باشید.